در سوگ فرزندشان اشک می‌ریزد. عبدالباری پسر جوان 19 ساله‌ای که به روز جمعه در رودخانه هریرود در مرز با کشور ایران غرق شد. این خانواده از روی آنچه همراهان عبدالباری روایت کردند ادعا می‌کنند که مرزبانان ایرانی فرزندشان و همسفران او را مجبور کردند که خودشان را به آب این رودخانه بیاندازد. رایران کش براجو یران مدریای انداخت براجو یران هم تکاری کرد باقمو یه برات لقمه نون خورفته بود براجو گفتم دارو همه جا برا لقمه نون باشم همه جا دست کورنا به جستم علی میرم برا رام گوش نتوش نمیرم کار مادر عبدالباری در شوک از دست دادن فرزندش اراده اعصابش را تا جایی از دست داده است. اما حالا تنها همین کلبه ابدی عبدالباری است که شاید اندکترین تسلی دل به مادر او باشد. نامراد کرد و چی به وزید فنگا بزنیم و قنطاقا بزنیم و چلاقا بزنیم و چی معلم بریساز کرده بود و چی به برفته بزن جگه که برای روزی خمیره برای روزی خمیره. همین 4 همسفر عبدالباری بودند که روایت تلخ جان باختن او را به خانواده‌اش آوردند. اینان میگویند برای نجات از غرق شدن در هریرود تا لبه مرگ رفتند و بازگشتند. میگویند اینان و دهها همسفرشان که میخواستند به گونه قاچاقی به ایران بروند از سوی مرزبانان ایرانی تهدید شدند. مرزبانان ایرانی با آنان 2 گزینه داده بود: یا گلوله را بپذیرند یا هم خود را به هریرود بیاندازند. ما رو به زور بنداخت داخل او فایر ما 8 فایر بالی ما بکرد گفت هر کس دنبال بیا میکشیم. ما مستاش خود بنداختیم داخل او تقریبا 8 نفر از او زنده بدر شدند. دگرا هم او ببرد یا میکشت یا او اصلا معلوم نمیشه یا لشش 200 تا پیدا کردیم دگرا هم او ببرد. اما یک سرنگ بیامد به ما گفت به چه خاطر به ایران اومدی؟ گفتم از گشنگی و از فقر و فقیری بیامدی. گفت ساعت 1 بجه به شما یک گشنگی نشون میدم که دیگه با عمر خودت گشنه نشی سیر بشی. دیگه منظور از من نمیفهمیدم که ما رو بکشه. ما گفتم شاید مرلت میکنه. ساعت 1 بجه که امار بیاورد همار بنداخت به دریا اشتراکی هم بوم. روز شنبه 5 جسد از غرق شدگان در رودخانه هریرود اینجا در شفاخانه حوزوی هرات منتقل شده بود و شماری از اجساد نیز مفقود شده است. حکومت افغانستان اعلام کرده است که در مورد ادعاها در مورد غرق شدن دهها شهروند این کشور در رودخانه هریرود با فشار مرزبانان ایرانی یک هیئت تعیین کرده است. حکومت ایران این ادعاها را رد می‌کند. پیش از این نیز بارها از بدرفتاری نیروهای ایرانی با مهاجران افغان گزارش شده است. شاپور صابر، هرات.